ای برده غمت شاری 100 ساله ز دل، هرگز نرود داغ تو چون لاله ز دل. روزی که به دل داغ تو بر خاک روم، لاله ز چمن برآید و ناله ز دل. یک شعری که درباره بهار و آدمان رفتگی که ما در وصف شادروان عالم اسمت خوندیم درباره بهار است. یک تاش وقتی که می آید بهار، کاروان ترنه ها قطار، پرستو آید کوکسار، پرتفشان مرغی هزار. اما نمی آید دیگر از رفتگان بار خبر، در حقشان صبح و سحر کنیم دعای خیر. در گورشان ریزد خدا باران رحمت هر پگاه. شعر دیگری که به نام رفیقمان عالم اسمت شادوان نوشتیم، برگ سبز از باغ دوست است. نوبهاران باغ مکتب گلفشان است، گلفشان از باغ عمری تو نشان است. در زمین سبزیده از آب و گلی تو، 100 قلم از نوده باغ دلی تو. نونهالی قامتی شاگردهایت، سایه‌دار از سایه دستی دعایت. از جبینت هم پندی روزگاران، خواندم من قسمتی آموزگاران. دوستم ای اسمتی پاک و به اسمت، کرده ای هستی خود با دوست اسمت. می تراود از نگاهت روشنایی، در رهی دنیا برای آشنایی. تا که شاید چشم خط فرزندی مردم، نوری چشمانی عقابی کرده ای گم. پا به پایی که دکان از راه دنیا، رفته ای آخر تو از درگاه دنیا. سوی مکتب می برد پیراهی تو، سوی مطلب می برد پیراهی تو. ایا اسمت روانت شاد بادا، مزاری پاک تو آباد بادا. به نامت حرف دوست ایجاد بادا، همیشه در دل و در یاد بادا.